وضعیت بحرانی. از یک سمت در سوریه شاهد در واقع یک جور تغییر رژیم بودیم به شکل به نوع انقلاب نه بیشتر مسلحانه بود، ولی خب نشان از تحولات عمیقی در فرآیندهای جهانی و مناسبات جهانی داره. به نظر من احتمالاً من سوالو مطرح میکنم و کلیتی رو عنوان بکنم و بعد در جهان هم میبینیم که در امریکا دوباره ترامپ سر کار اومد و در اروپا نیروهای راستگرا دارن سر کار میان و از سمت دیگه چرخشی رو به شکل نامحسوس در مواضع جمهوری اسلامی داریم که جمهوری اسلامی داره به سمت غرب به سمت امریکا چرخش میکنه و شواهدی هم که هست تقریبا غیر رسمیه، ولی گفتگوهایی که بین ایلان ماسک و رهبری جمهوری اسلامی در سازمان ملل اتفاق افتاده یا همین آزادی خبرنگار ایتالیایی که چند روز پیش آقای ماسک گفتش که من نقشی داشتم. این من احساس میکنم نشون میده که یک تغییر پارادایمی در جمهوری اسلامی انجام میده. حالا نمیدونم میشه تشبیهش کرد به گلاسنوست و به در واقع تغییر مواضع گورباچوف در اتحاد جماهیر شوروی یا نه، ولی به هر حال احساس میکنیم که تغییرات بزرگی در راه هست. من بنابراین که این میکروفون در اختیار اساتید و کارشناسان قرار میدم تا مواضع خودشون رو تغییرات خودشون رو بیان کنن و برنامه تشکر میکنم. نمیدونم از کدوم استاد شروع کنن. اولا خب خیلی ممنون از دعوت خدا که این بار نمیدونم چرا قرآنی به ما نام افتاد و ما دعوت کردند و خیلی ممنون از حضورتون که من بیشتر میپردازم به فقط به مسئله خاورمیانه. اون چی که مربوط به ایران در این رابطه میشه پرویز فکر میکنم بهتر از من خواهد گفت. حالا اون وسط هم شاید من هم اشاراتی داشتم. خاورمیانه که ما میگیم خاورمیانه، ما باید تفاوت قائل بشیم میان خاورمیانه پیش از انقلاب اسلامی در ایران، انقلاب 57 و بعد از خب در این خاورمیانه بعد از انقلاب 1357 که حالا بعضی تیتر اسلامی بهش میدن، بعضی اون رو انقلاب برای آزادی و جمهوری میدونستن، بر صورت بازیگران این صحنه بسیار بودن. خب در کنار جمهوری اسلامی ما اتحاد جماهیر شوروی رو داریم، در کنار اتحاد جماهیر شوروی ایالات متحده آمریکا رو داریم، پاکستان رو داریم، عربستان سعودی رو داریم، امارات عربی رو داریم و کشورهای اروپایی. خب انقلاب ایران 57 فوریه 1979 در دسامبر همین سال 1979 اتحاد جماهیر شوروی با نیروهای نظامیش مداخله میکنه، اینترونسیون میکنه در افغانستان برای نگهداری حکومت موجود و جلوگیری از سقوط. خب ما میبینیم که در همین دوران با کمک آمریکا، عربستان سعودی و پاکستان، طالبانی که تا اون زمان فقط اسمی ازش بود به عنوان قرآن خوانان در مکاتبی در این و اون پاکستان، یک باره به عنوان یه نیروی نظامی با تسلیحات خیلی پیشرفته پیدا میشه.
طالبان حکومت رو که از دست میگیره از 1996 تا 2001 این بوده. خب در این سال مسئله امریکا فشار زیاد میاره بعد از اینکه این برج‌های دوقلو رو در نیویورک میزنن. آمریکا میخواد که بن لادن رو افغانستان طالبانیان استرداد کنه به دولت آمریکا، کار انجام نمیگیره. به هر صورت ایالات متحده آمریکا با همراهان متحد خودش 6 کشور دیگر حداقل میره و نتیجه میشه طالبان رو از حکومت میندازه. خب این رژیم طالبان 17 دسامبر 2001 بود و ما میدونیم که در یه دوره‌ای در صورت دولت‌های دیگر، کرزای و دیگران در افغانستان میان به 20 سالی، در پایان در سال 2021 دوباره طالبان برمیگرده به حکومت. خب این ور ما الان یک حکومت مستقر اسلامی نوع ویژه‌ای داریم، چون ادعاهای جمهوری اسلامی رو که خودش رو نیروی فرامرزی نمیدونه، بلکه میخواد در محدوده جغرافیای افغانستان حکومت اسلامی اجر خودش رو برگزار کنه. میرسیم به یک کشور خیلی تعیین کننده. خب اینجا برمیگردیم به جمهوری اسلامی. در جمهوری اسلامی از ابتدای استقرار حکومت جمهوری اسلامی دو نظریه وجود داشت. یک نظریه میگفت جمهوری اسلامی قابل حفظ نخواهد بود اگر جمهوری اسلامی پشت مرزها، پشت جبهه‌های اسلامی در کشورهای دیگر پیدا نکنه، در حقیقت انقلاب اسلامی صادر نشه به کشورهای دیگر اسلامی در این منطقه. خب اولین کاندید خیلی مناسب برای اینجا لبنان بود که ما میدونیم لبنان یه جنگ داخلی داشت از 1975 تا 1915 سال جنگ داخلی داشت. این جنگ داخلی هم میان نیروهای مارونی، مسیحی و مسلمان ها بود. مسلمان هایی که میگم مسلمان های لبنان اول اکثریت نبودن. اکثریت رو اول چیز در روی 40 خورده 45% مسیحی ها داشتن. بعد از تأسیس کشور اسرائیل 1948 و راندن فلسطینی ها از مقر زندگی خودشون به تدریج تعداد کسانی که مسلمانانی که در لبنان ساکنن سال به سال بیشتر شد که در نهایت الان یه نسبت 60-40 داریم در اینجا. خب ولی مسلمان‌های فقیر بودن، در وضع خیلی بدی قرار داشتن، یعنی درگیری هم که با مسیحی داشتن دلایل اجتماعی داشت. اتفاقا در اون زمان شاه فقید ایران کمک‌هایی به این مسلمانان شیعه در لبنان انجام میداد و در کنار اینا نهضت آزادی در ایران بود که نهضت آزادی یکی از اعضای برجسته است چمران که بعداً شد وزیر جنگ در جمهوری اسلامی. ایشون استاد فیزیک بود در برکلی و مرد فاضلی بود و با دیدگاه‌هایی که مربوط میشد به دیدگاه‌های بازرگان و نهضت آزادی ایران، ایشون رفت به لبنان، شروع کرد به مدارس حرفه‌ای ساختن، درمانگاه و بیمارستان ساختن. کم کم با کمک‌هایی هم که از ایران میشد این مسلمانان در اونجا جونی گرفتن. یه حزبی به نام حزب عمل درست شد. حزب عمل بود یه حزبی بود که با خواست‌های اجتماعی، سیاسی اجتماعی بود، نیروی حزب براندازی نبود. بعد از انقلاب اسلامی در ایران به ویژه بعد از 1982 به بعد یک شکافی در این حزب عمل به وجود آمد. از دل اینها با کمک جمهوری اسلامی که اون وقت کمک جمهوری اسلامی جنگ به اصطلاح در این جنگی که به خصوص اون زمان با اسرائیلیا انجام میدادن، حزب اللهیا کمک خیلی شدید نظامی، سیاسی، مالی انجام داد. از دل این عمل به تدریج حزب الله لبنان به وجود اومد که درست ایدئولوژی جمهوری اسلامی رو مو به مو به عهده گرفت. یک
محو عوارض و همه اشکال امپریالیست در زندگی لبنانی ها. 2 جنگ با اونها میگن کتائب، حزب کتائب، حزب مارونی های مسیحی رو کتائب میگفتن. و 3 برقراری جمهوری اسلامی در لبنان. این حزب الله لبنان به این شکلی که عرض کردم به هر صورت به تدریج با اقداماتی که در زمینه‌های اجتماعی انجام میداد، امدادهای اجتماعی، قرضه‌های خیلی فراوان برای خونه ساختن، برای ازدواج کردن، برای مسائل گوناگون، بانک‌های اسلامی تأسیس کردن، کمک‌های خیلی زیاد، بیمارستان ساختن، مدارس، آموزشگاه‌های حرفه‌ای و غیره. روز به روز به اصطلاح این پایگاه اجتماعی حزب الله لبنان نه فقط در میان مسلمانان، بلکه در میان غیر مسلمانان هم هوادارانی پیدا کرد. خب اینجا اون وقت این حزب الله لبنان یک پایگاه اصلی سیاسی جمهوری اسلامی شد برای حفظ جمهوری اسلامی در درگیری با دشمن اعلام شده اسرائیل و آمریکا. میرسیم به یمن در اینجا که خب ما در سالهای 1967 تا 1990 میدونیم در یمن اون زمان نظریه شیوه تولید غیر سرمایه‌داری هوادارانی در آفریقا پیدا کرده بود و در شمال. و این ایده به خصوص در میان نیروهای، حالا نمیدونم اونا واقعا به معنی واقعی نیروی چپ بودن، ولی نیروهایی بودن که به اصطلاح طرفدار عدالت اجتماعی بیشتر و اینها بودن. اینها بیشتر به توجه روی آوردن به اتحاد جماهیر شوروی و با کمک اتحاد جماهیر شوروی یه دولت سوسیالیستی یمن جنوبی تأسیس شد. در شمالی هم این ایده نظریه پایه پیدا کرد، اونجا هم همچین چیزی درست شد. خب ما در سال 2015 اون وقت در سال 1990 این 2 یمنی پایان پیدا میکنه، یمن جنوبی سوسیالیستی و یمن به اصطلاح سرمایه‌داری شمال. این 2 یمن یکی میشن. حالا بیشتر هم تحت تاثیر فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی، دیگه اون حمایت ها اینها نبود، دوباره یمن یکی میشه. یه جنگ داخلی از 22 مارس 2015 حوتی ها کشف میشن از طرف جمهوری اسلامی. حوتی ها یه فرقه‌ای به نام زیدیه‌ای هستن در میان شیعیان که اینها در حملات جنگی که با شمالی ها کردن 3 استان خیلی مهم رو تحت استان‌های تز، مخاب و لهجج، این استان‌ها رو گرفتن، پایگاه به اصطلاح رسمی قدرتشون شد. جمهوری اسلامی خب کمک‌های خیلی نظامی سیاسی معاییر خیلی فراوانی به اینا کرد و شروع کرد به گسترش تسلیحات، فرستادن متخصصین خیلی زیادی به یمن و یمنی ها تونستن همین پهپادهایی بسازن، موشک‌هایی با تکنولوژی خودشون بسازن. و اون طرف هم خب عربستان سعودی که طرفدار یمن شمالی و عرب‌های به اصطلاح طرفدار خودش بود، در این جنگی هم با عربستان سعودی و حوتی‌ها شروع شد که در این میان با جمهوری اسلامی از این مسئله استفاده می‌کرد. خب اینها حوتی‌ها رو ما به نام انصارالله میشناسیم در خب اینها شروع کردن با نیروی دریایی آمریکا در سال 1401 به اصطلاح به درگیری ها، حمله به کشتی ها و غیره. اینجا هم میتونیم بگیم باز الان جمهوری اسلامی یه پایه قدرت خیلی گسترده تری پیدا کرد. لبنان را عرض کردم، افغانستان که خود به خود کاری به اینا نداشت ولی یه جبهه اسلامی پشت سر اینها بود. بعد عرض شود که میرسیم به حماس و جهاد اسلامی، همون کاری که با لبنان انجام داد. حزب الله لبنان جنوب لبنان رو در دست داد. در این جنگ داخلی
جنوب لبنان رو، جنوب که میگم شما وقتی بیروت رو در نظر، بیروت تقریبا وسط خاک لبنان، از بیروت به پایین تا مرزی که لبنان با اسرائیل داره دست حزب الله لبنان. حزب الله این در این منطقه لبنان حدود 130 کیلومتر مرز مشترک با اسرائیل داره. جمهوری اسلامی شروع کرد به تسلیحات دادن، تسلیحات موشکی و زرهی و توپ و تانک غیر اونجا نمی‌دونستن استفاده بکنن، ولی به هر صورت مدرن‌ترین تسلیحاتی که داشت، حالا میگن چیزی در حدود 60 70 80 هزار موشک به اینها داده بود. خب میرسیم به بخش دیگر مهم این به اصطلاح نیروهای نیابتی. من از نیروهای نیابتی از به اصطلاح در عراق و سوریه اینها میگذرم، اینها رو ما میشناسیم، هشت و شعبی و غیره، فاطمیون و زینبیون و اینهایی که درست کردن در اینجا، از اینها میگذریم، میرسیم به عرض شود که به حماس. و حماس، خب حماس یه نیروی شیعی که نبوده از اول، جهاد اسلامی هم به همین شکل، ولی جمهوری اسلامی از یه طرف از طریق حزب الله لبنان خودشو برده بود تا جولان، تا مرزی که نقاطی که تحت اشغال اسرائیل بود. حماس هم که در این منطقه خیلی کوچک که مثلا همسایه دندان به دندان اسرائیل بود، اینها هم به همین ترتیب از طریق این کانال‌های زیرزمینی و غیره ده ها هزار موشک در اختیار اینها قرار گرفت و نارنجک و خنبارو و همه تسلیحات دیگری که اینها داشتن در اختیار اینها گرفت و جهاد اسلامی. اینها هم هدفشون اصلا فقط آزادی فلسطین و کشور فلسطین نبود، بلکه ایجاد کشور اسلامی فلسطین، در حالی که ما میدونیم یکی از بزرگترین محاسن جنبش آزادی بخش فلسطین غیر مذهبی بودنش بود. در اونجا حالا برمیگردیم به یا بگیم اصولا باسیسم ایده اصلی باسیسم این بود همه کسانی که از اقیانوس اطلس تا خلیج فارس به عربی سخن میگویند، شعر عربی میخونند، داستان عربی میفهمند، موسیقی عربی دوست دارن، فرهنگ عربی رو داشت زندگی میکنن، این ملت بزرگ و واحد عربی، کشور دیگه نمیشناخت، همه اینها یه ملت واحد هستن. و چون مسئله دینی هم نداشت، اصلا بنیانگذار حزب بعث یه مسیحی بود، میخائیل افلق یک مسیحی بود که بنیانگذار حزب بعث بود. این ایده در میان فلسطینی ها به همین شکل رواج پیدا کرد. فلسطینی ها ملتی بودن با ترکیب یهودی، مسیحی، مسلمان و غیره که میخواستن یک کشور مشترک به اصطلاح فلسطین داشته باشن. خب با آمدن حماس این جریان هم عوض شد. میرسیم در این میان ما به اسرائیل. خب حالا شما در نظر بگیرید جمهوری اسلامی اومده به عنوان یک کشور انقلاب کرده، این انقلاب در مسیر خودش به این نتیجه رسیده که باید انقلاب رو صدور کنه، پشت جبهه‌های اسلامی خیلی گسترده برای خودش درست کنه. این کار هم در لبنان کرده، در یمن کرده، در فلسطین کرده و خود جمهوری اسلامی در عراق و سوریه هم نیروهای نیابتی. شما حساب بکنید یک کشور اسرائیل که میگیم اسرائیل یک کشوری است با 22,000 کیلومتر مربع، 1/5 استان اصفهان ایران. از این 22,000 کیلومتر مربع 55% صحرا و شنزاره، یعنی چیزی بوده 11,000 کیلومتر مربع باقی مونه، میشه که به اندازه قطر. حالا شما حساب بکنید یک کشوری به اندازه قطر از 5 طرف مورد تهدیده، از طرف حوتی ها، از خود جمهوری اسلامی، نیروهای نیابتی، حزب الله لبنان و حماس. این مسئله که من عرض می‌کنم ربطی به مسئله فلسطین نداره. اینکه اسرائیل جنایات جنگی کرده، اینکه اسرائیل
فلسطینی‌ها رو از کشور خودش رانده، اونها رو آواره کرده. تمام عواقب اینا رو ما میشناسیم. ما فقط الان روی موجودیت یک کشوری صحبت میکنیم که به نام کشور اسرائیل از طرف سازمان ملل به عنوان یک کشور رسمی موجودیتش به رسمی شد. حالا یک کشور اینجا 11,000 کیلومتری که در این 11,000 کیلومتر تمام منابع و مناطق تولیدی، صنعتیش، زیربناییش همیشه در این منطقه کشور خیلی کوچک هست. حالا حساب دیدیم، ما دیدیم گنبد آهنینی هم گفتن اسرائیل، این چندان هم آهنین نبود. هم موشک‌های حماس به اونجا میرسید، هم موشک‌های حزب الله، هم موشک‌های جمهوری اسلامی و هم موشک‌های حوثی‌ها و نیابتی‌ها. خب شما حساب بکنید یک کشور کوچکی با این وضع، اون وقت این چه راهی برای ادامه موجودیت خود؟ مسئله دشمنی رو با اینا رو که نمیتونه حل بکنه. این یه مسئله تاریخی پیدا شده. مشکل فلسطینی‌ها هم نمیتونه حل کنه. نمیتونه حل بکنه که میتونه حل بکنه. تا حالا نخواسته حل بکنه. رئیس سازمان امنیت داخلی اسرائیل شینبت، امی آیالون اسمش بوده، ایشون خیلی میشناسن، میگه تا زمانی که فلسطینی ها امید به آینده نداشته باشن اسرائیل روی خوش نخواهد دید، اسرائیل به امنیت نخواهد رسید. یعنی این دید درون کشور اسرائیل هم وجود داره، ولی از وضع موجود ما حرکت میکنه. وضع موجود این طور هست که در حقیقت یک شرایط جنگی جمهوری اسلامی به وجود آورده تحت این عنوان که تو فلان کس و فلان کس رو در خاک من کشتی، حمله نظامی کرده اونجا. عواقبش چی بوده؟ عواقبش این بوده که اسرائیل اومده خیلی بی سر و صدا رفته تمام نیروی دفاعی اینها رو خنثی کرده و همه امکاناتی که به هر صورت از نظر ساخت موشک و حملاتی که در نظر داشت انجام بگیره همه اینها رو از بین برده. صادق 2 رو انجام دادن، دیگه به صادق 3 نرسیدن و این وضع موجود الان در این منطقه. حالا تو این وضع موجود ما میرسیم که به آمریکا و اسرائیل. خب در این شرایط جدیدی که ما داریم میبینیم این هست که با آمدن آقای ترامپ در کاخ سفید، ایشون کوششش رو در معامله با جمهوری اسلامی در دور اول انتخابات خودش کرده و نتیجه نداره. ولی به هر صورت الان اروپایی ها و آمریکا خیال این رو دارن 100% دندان اتمی جمهوری اسلامی یک بار برای همیشه بکشن. به همین دلیل هم من احتمال این که اسرائیل و آمریکا مشترکاً حملاتی به مراکز اتمی جمهوری، مراکز اتمی که میگم مراکزی است که غنی‌سازی میکنن و کار هم اونجا فقط تمام نخواهد شد. اینا الان که خب شما دیدید این مذاکراتی که با روسیه انجام دادن، قرارداد جدیدی که بستن، همه اصرارشون این است که روسیه بیاد 3 نیروگاه اتمی دیگر رو اونجا بسازه، در حالی که نیروگاه اولی که ساختن میخواستن برق ایران رو 40% تامین کنه، برای خودش هم تامین نمیکنه و معلوم نیست برای چی این رو میخواد. برای جمهوری اسلامی هنوز توهم این رو داره. این توهم باعث شده که درون جمهوری اسلامی نیروهای مقاومتی درون خود نظام شکل بگیرن، نیروهایی که آینده‌ای برای جمهوری اسلامی در این شرایط نمی‌بینن. حدس و گمانشون این هست که یه درگیری نظامی با اسرائیل و شرکت آمریکا حتمی خواهد بود و به همین دلیل برای نجات جمهوری اسلامی فکر میکنن باید الان به اصطلاح اون جمهوری اسلامی که مورد نظر آیت الله هاشمی رفسنجانی بوده اون رو بسازن. ایده هاشمی رفسنجانی این بوده که ما اگر رفاه اقتصادی به مملکت بدیم، مردم رفاه داشته باشن، ما میتونیم جمهوری اسلامی رو در چارچوب جغرافیایی ایران حفظ کنیم. با این نظریه خیلی مخالف بودن از جمله احمدی نژاد. آقای روحانی در یکی از سخنرانی‌هایی که در رابطه با این
مسئله خصوصی اینا میکرد، میگفت تا آمدن احمدی نژاد در شورای امنیت ملی ایران 50-50 بود. 50% میگفتن باید انقلاب صادر کنیم تا ما روی خوش داشته باشیم بتونیم، 50% میگفتن نه این کار غلطه، اون خط نظر رفسنجانی رو دنبال میکرد. برصد اینا هنوز به نتیجه نرسیدن، اما الان شرایط جدیدی ما رو هستیم که حالا فکر میکنم اینها رو پرویز خواهد گفت و اگر بحثی باشه بنده نظرم رو در اون قسمت هم عرض خواهم. خیلی ممنون. مرسی. شما ادامه میدید من چیز کنم دوباره. نه بگید من ادامه بدم شروع کنم. تشکر میکنم از جناب دولتی. ایشون بیشتر همینطور که خودشون فرمودن بیشتر متمرکز بر تحلیل در واقع خاورمیانه‌ای و روابط بین‌الملل در حوزه خاورمیانه بودند. منتها در قسمت پایانی بحثشون به ایران هم رجوع کردن. منتها مراتب حالا من اون سوال مطرح میکنم، البته نمیخوام سوال جواب بدن آقای دستمالچی یا صرفا روش متمرکز بشن. اگر حس میکنید که میشه روش بحث کرد، چون در حد یک فرضیت شاید هنوز اگر حس میکنید که میشه روش بحث کرد، فرضیه قابل توجهیه، خوشحال میشم که در واقع تحقیق بکنید. سوال من اینه که آیا این نشانه هایی که از تغییر سیاست ها و چرخش پارادایمی جمهوری اسلامی دیده میشه، این نشانه های مهمیه؟ این واقعا نشانه هایی که تبیینگره یا نه صرفا یک سری احتمالی که شاید اصلا هیچ مصداق خارجی نداشته باشه؟ اتفاقاتی افتاده اخیراً. من حتی حالا با عده‌ای صحبت می‌کردم، میگفتن رفتن آقای رئیس جمهور ایران به آقای پزشکیان به روسیه با توجه به اینکه آقای پوتین معمولاً به راحتی با سران ایران دیدار نمی‌کنه. آیا این دیدار و قبول این از سمت آقای پوتین میتونه نشون دهنده این باشه که در واقع فرضیه اینه که آیا میخوان اجازه بگیرن از روسیه که یه مقدار به غرب متمایل بشن؟ و بحث دیگه هم که مطرح بود بحث سوریه بود که آیا در سوریه معامله‌ای شده بین امریکا، بین غرب و روسیه و آیا این تأثیری در ایران داره؟ آیا امکان داره این معامله در مورد ایران هم اتفاق بیفته و آیا ایران میخواد پیشگیری بکنه از اینکه مورد معامله غرب بشه با روسیه و ابتکار عمل خودش به دست بگیره جمهوری اسلامی؟ اینا البته میگم سوالاتیه که در حد یه سری فرضیه چون هنوز مصادیق زیادی نیستش، وجود نداره. به هر حال اگر فکر میکنید که قابل تأمل هستش، من خوشحال میشم که در ادامه پرسش‌های و نظرات حضار هم میتونه راهگشا باشه. تشکر. ببخشید من چقدر وقت دارم؟ وقتتون راستش من خیلی وقت رو چیز نکردم که دقیقاً چقدر و هر چقدر که شما در حد ببینید این پرسش‌های شما معلومه که پرسش‌های بسیار بسیار مهمیه که حتما باید در موردش صحبت کرد، ولی من فقط برای اینکه بتونم به صحبت اساسی خودم بپردازم یه اشاره‌ای میکنم و میگذرم. واقعیت این استش که رئیس جمهور در جمهوری اسلامی هیچ وقت کاری نبوده، الان هم نیست. حرف همون نیست که کیهان آقای حسین شریعت مداری نوشت که اصلا شما کاری نیست، شما رفتید اونجا بخوایم مذاکره بکنیم.
و این درسته. ما پس از هر دوره 8 ساله ریاست جمهوری و رئیس جمهوری روبرو بودیم که گفته آقا من اصلا اینجا کاری نیستم. این یه فکت و قانونا هم در قانون اساسی ایران هم رئیس جمهور کاری نیست و بعد در ساختار واقعی حکومت هم اینطوری هستش که رئیس جمهور کاری نیست. خود آقای پزشکیان موقعی که انتخاب شد و اومد و اینا اول از رهبر تشکر کرد که بهش اجازه دادن که بیاد بشه. دوم گفتش که من تابع سیاست‌های میدان خواهم بود، یعنی سپاه. منظورش از میدان سپاهه. و آقای ظریف هم که وزیر امور خارجه پیشین بود، اونم بعد از اون دوره که پایان یافت گفت اگر از من بپرسید که بین 1 تا 100 من چقدر قدرت برای اعمال سیاست ها داشتم، 0 بوده. قدرت در میدانه، یعنی سپاه. میدونید؟ حالا در نتیجه من ارزیابیم این استش که فعلا خامنه‌ای در 2 سیاست متفاوت داره بازی میکنه تا ببینی که زمان مشخص‌تر بکنه که چه باید بکنه. یعنی از یک طرف عراقچی و ظریف و پزشکیان میان یه چیزی میگن، از اون طرف هم یه عده‌ای فوری میزنن تو دهن اینا، خود رهبری هم چیزی نمیگه. آنچه که مربوط به قراردادی است که با پوتین آقای پوتین که گفتش که تا اونجایی که من مطلع هستم تعیین کننده در جمهوری اسلامی آقای رهبرم، نه شما. یعنی خیلی حرف خیلی روشنی رو اونم در کنفرانس مطبوعاتی زد. قراردادی که بستن 2 تا بند خیلی مهم داره. یکی بند 3 که پشتیبانی‌های متقابل در صورت جنگ روسیه از ایران با اونا حذفش کردن، برای اینکه روسیه نگران این هستش که احتمالاً اگر امریکا بخواد به اینا حمله کنه چه پی جدیدی اینجا باز بکنه. دوم بند 4 پشتیبانی و کمک در رابطه با سرکوب نیروهای درون ایران، یعنی اگر قیام شده اینا روسیه همه امکانات رو در اختیار میذاره. حالا به بقیهش فعلا کاری ندارم، فقط خواستم بگم که آنچه را که جمهوری اسلامی داره انجام میکنه ترس از ترامپه، نمیدونه چه خواهد شد. حالا پس فردا روشن خواهد شد تقریبا که چه خواهد شد، ولی اگر هیچ کاری هم نکنن فقط تحریما رو برگردونن و اتحادیه اروپا هم بعد از 7 ماه 8 ماه دیگه ماشه تحریم هایی رو که لغو کرده بود بکشه و اونا عملی بشه، جمهوری اسلامی خلع سلاحه. چرا؟ ببینید موضوع صحبت ما این بود که سرنوشت ایران چه خواهد شد. البته این خیلی سخته در شرایط فعلی که من بگم که سرنوشت ایران چه خواهد شد. فقط امکانات گوناگون رو میشه بررسی کرد. به اضافه اینکه در پایان من نظر خودم رو خواهم گفت که بهترین راه برای عبور کم هزینه یا بی هزینه از حکومت دین ایران، ما باید از حکومت دین ایران عبور بکنیم وگرنه نمیتونیم مشکلات رو حل کنیم. کدوم راه خواهد بود؟ قبل از این که من این مسئله ایران الان در وضعیت بسیار بسیار حساسیه، یکی از درون یکی هم از بیرون، و اون اتفاقی که امروز افتاد که در یکی از امن‌ترین مناطق جمهوری اسلامی دادگستری 2 تن از عالی‌ترین قضاتش ترور میشن، به نظر من شروع یک بازی جدید در ایران هست که بسیار وسعت خواهد گرفت. حالا اینا میگن آبدارچی بوده اومده زده، اینا فعلا نمیدونیم، ولی حتی اگر آبدارچی هم باشه یعنی وضع درون جامعه ایران اینقدر خطرناکه. آبدارچی که
40 ساله، 20 ساله، 30 ساله کنترل شده از هر نظر، میگن با چاقو زده، محافظ اینها رو کشته، اسلحه اون رو ورشه اینا رو زده، یعنی دیگه هیچکی به هیچکی نمیتونه اعتماد کنه. حالا اونها یه بحث دیگه. اما برای اینکه صحبتایی که من میکنم شاید بهتر فهمیده بشه، این هستش که من در رابطه با انقلاب اسلامی بگم که به نظر من انقلاب اسلامی یک انقلاب ارتجاعیه. برای بعضیا ممکنه سوء تفاهم بشه، چون از انقلاب یک مفهوم بسیار مثبت و رو به جلو میفهمیدن و این که من میگم انقلاب ارتجاعی ممکنه فکر کنن که متضاد. نه، توضیح میدم. انقلاب بود چون تمام ساختارهای اقتصادی، سیاسی، فرهنگی، ایدئولوژیک همه رو زیر رو کرد. دستگاه سلطنت رو بخشید، حاکمیت تاریخی ایران رو، و یک جریان نوعی به نام حکومت دینی ولایت فقیه که حکومت مسلمانان شیعه 12 امامی مکتب اصولی شاخه ولایت فقیه برقرار کرد، هم در عمل هم در قانون. در نتیجه موقعی که تمام ساختارها و گفتارهای یک جامعه زیر رو میشه، این انقلابه. اما ارتجاعی بود. چرا؟ به دلیل اینکه از نظر تاریخ تکامل اجتماعی برگشت به پیش از نظر ارزش‌ها، نه از نظر مثلا استفاده از ماشین و قطار و فلان، از نظر ارزش‌ها که الان توضیح میدم. برگشت از نظر تاریخ تکامل اجتماعی در اروپا به پیش از روشنگری و از نظر تاریخ تکامل اجتماعی ایران به پیش از انقلاب مشروطه ایران. چه کرد؟ در هر دو این پدیدار، یعنی اساس جنبش روشنگری یعنی بریدن از الله و کنار گذاشتن دخالت اون در اداره امور جهانی، تقدس زدایی، روشنگری، خردگرایی و غیره، و انسان خودبنیاد و ملت حاکم بر سرنوشت خویش. یعنی همین. جمهوری اسلامی باید چیکار کرد؟ جمهوری اسلامی اصولاً انسان خودبنیاد رو قبول نداره، ملت حاکم بر سرنوشت خویش رو قبول نداره، تساوی حقوقی انسان‌ها در برابر قانون رو که یکی از دستاوردهای اساسی جنبش روشنگری قبول نداره. تا بیخ و بن دشمن زناست که احتیاج نیست توضیح بدم. دشمن حقوق بشره، دشمن حقوق شهروندیه. اصولاً تفکرش برمیگرده به پیش از عصر مدرن. مرزهای به رسمیت شناخته شده از طرف سازمان ملل متحد رو قبول نداره. یک حکومت ایدئولوژیک الهی که میخواد تمام دنیا رو توی تمام دنیا رو ببره بکنه حکومت مسلمانان شیعه 12 امامی مکتب اصولی ولایت فقیه شبیه اینا. این استراتژیشه. در این رابطه سیاست‌های عملیش هم دشمنی با غرب، دشمنی با امریکا، دشمنی با اسرائیل، نابودی. می‌دونید؟ و تمام اینها در تضاد با اون چیزی که بشریت به ویژه پس از جنگ جهانی دوم در اروپا و امریکای شمالی بهش رسیده: حقوق بشر، حقوق شهروندی، انسان خودبنیاد، ملتی که قوای حکومت ناشی از ملت است، قوه قضایی مستقل، تقسیم قوا، کنترل قوا، بی‌طرفی حکومت در ارزش‌ها، مثلا اساسش، یا مسئله انتقال حق
تعرض به حکومت، نه اینکه هر کسی توی جامعه آتش به اختیار بشه. آتش به اختیاری برگشت به دوران پیشا مدرنه. امر به معروف نهی از منکر برگشت به دوران پیشا مدرنه که حکومت میگه یا اینی که من میگم میکنی یا پخ. حالا بعد شانسی که ما آوردیم این هستش که این حرکت ارتجاعی تاریخی در ایران سرباز کرد به هر دلیلی که دلایلش میشه مورد بررسی قرار داد. اگر این پدیده فقط نتیجه سیاست‌های نادرست در ایران بود، این پدیده در چارچوب ایران میموند. نموند. یک سوم دنیا رو گرفته. این نشون میده که این پدیده ما با یک پدیده تاریخی ارتجاعی جهانی روبرو هستیم. شمال افریقا تا مرکز افریقا، آسیای میانه، چچن، نمیدونم تو چین، تمام خاورمیانه، ایران، افغانستان، پاکستان، همه جا. من این چیزی که شما گفتی رعایت نمی‌کنم تا هر چقدر یه 5 دقیقه دیده 6 دقیقه یه حرف می‌زنم تمام کنم. این حرکت ارتجاعی موفق شد در ایران یک حکومت عمیقاً ارتجاعی درست بکنه. موقع که میگم اصولاً این حرکت هم اینو میگه، همش میگه قانون اساسی ما قرآنه، آنچه که درست است کلام الهیه. دعوای همه سر مسئله فلسطینیا با اسرائیل نیست که حق فلسطینیا چی شد. از اون پوشش استفاده کرده برای نابودی اسرائیل، میگه من تو رو باید نابود کنم. شما موقعی که به منشور حماس نگاه میکنید میگه که زمانی فرا خواهد رسید، همچنان که یه نقل قول میاره از یکی از بزرگان اسلام، ما زمانی موفق روز قیامت زمانی اتفاق خواهد افتاد که ما تمام یهودیان را بکشیم. اینطوری حرف میزنه تو منشورش. و زمانی فرا خواهد رسید که این یهودی‌ها از ترس مسلمانان میرن پشت درخت‌ها و صخره‌ها پنهان میشن و این درخت‌ها و این صخره‌ها فریاد میزنن آی مسلمانان بیایید اینجا پشت من یه دونه یهودی اینو بکشید. میدونید؟ ببینید یه همچین حرفایی در منشور، شما اصلا نگید این منشور حماسه، اینو ببرید بدید دست یه روانشناس، بگید آقا یه نفری از این حرفا میزنه. اگه به شما نگفت این خلوچله، اینا شاخه‌های اخوان المسلمین هم. مسلمانان اهل سنت شاخه اخوان المسلمین همشون. میدونید؟ یعنی اصلا دعوایی که وجود داره دعوایی اصلا خرد نیست. این که میگه آقا پشت تمام حوادث مهم تاریخ یهودی‌ها وایسادن، پشت انقلاب فرانسه، انقلاب امریکا، تو منشورش می‌نویسه، نه اینکه مثلا حالا یه نفری اومده یه چیزی گفته یا یه اعلام یه جایی نوشتن. انقلاب فرانسه، انقلاب امریکا، انقلاب اکتبر، سازمان ملل متحد، اتحاد ملل، بانک جهانی، میگه پشت تمام اینا یهودیاست و ما با هیچ کس مذاکره نمی‌کنیم. خب شما باید چیکار بکنید؟ حالا توی ایران ببینید موقعی که میگن که اصلا حقوق بشر رو قبول ندارن، اصلا حق حاکمیت ملت رو قبول ندارن. ملت ایران که در دموکراسی ها اینطوریه، تو آلمان، فرانسه، همیشه صحبت از هر کس هست،
هر کس در آلمان میتواند صدر اعظم بشود، فقط باید دزد و پاشاخچی و اینا نباشه که معقوله، هم متقبل. در قانون اساسی جمهوری اسلامی ایرانی رو به حداقل 7 مقوله حقوقی تقسیم میکنه در برابر قانون. در نظام آپارتاید افریقای جنوبی انسان، شهروندان افریقا در برابر قانون به 2 مقوله تقسیم بودن، سیاهی یا سفید. سفید بودی دیگه همیشه داشت. تو جمهوری اسلامی حداقل 7 مقوله تقسیم میشن. مسلمان هستی یا نیستی؟ اگر نیستی از جمله دینهای دارای اهل کتاب هستی یا نیستی؟ مسلمان که اگر هستی سنی هستی یا شیعه هستی؟ اگر شیعه هستی 5 امامی هستی، 7 امامی هستی، 12 امامی هستی. اگر 12 امامی هستی اخباری هستی، شیخی هستی، اصولی هستی. اگر اصولی هستی تازه ولایت فقیهی هستی یا نیستی؟ حالا که ولایت فقیهی شدی زنی یا مردی؟ حالا که مردی مومنی یا فقیه و مجتهد؟ و تمام نهادهای اساسی پیش بینی شده در قانون اساسی ایران در اختیار فقها و مجتهدان. یک نهادش رو مثال میزنم، بقیهش رو رد میشم چون وقتم نیست. بقیه صحبت ها میمونه برای سوال و جوابی هر چیزی که ببینید وضع چطوریه. شورای خبرگان رهبری جمهوری اسلامی یک نهادی است برای خویش. هیچ کس حق دخالت به هیچ ترتیب درش نداره. یه زمانی زمان خمینی تشکیل شد، اساسنامه و نظامنامه‌اش رو خودش نوشت، خمینی هم تصویب کرد. بنابر این اساسنامه و نظامنامه هیچ کسی حق دخالت در کارشو نداره. این نهاد متشکل از 88 مجتهده قانونا. توجه میکنید؟ البته برای اینکه صدا خیلی زیاد درنده، مثلا یه نفرم اهل سنت رو بردن گذاشتن اونجا یا چیزایی دیگه، ولی اون تعیین کننده نیست. موقعی که 87 از 88 تا 80 تا مجتهد طرفدار ولایت فقیه، 8 تا هم مخالف باشن، خب باشن. موقعی که ما میگیم این نهادها که شورای خبرگان رهبری بالاترین نهاد پیش بینی شده در قانون اساسی، چرا؟ چون رهبر نظام رو تعیین میکنه که همه کار است. موقعی که میگیم اعضاش مجتهدن یعنی چی؟ یعنی زنا 50% جامعه نمیتونن انتخاب شن. این 50%. یعنی 10 تا 15 میلیون اهل سنت ایران نمیتونن اون انتخاب شن، چون اونها اصلا نه شیعه رو قبول دارن نه نمیدونم مجتهدشو. پیروان تمام ادیان و مذاهب دیگه نمیتونن اونجا انتخاب بشن. نمایندگان سازمان‌های سیاسی و غیره اینا نمیتونن اونجا انتخاب بشن، باید مجتهد باشه. این یعنی چی؟ اگر ما فرض کنیم 90 میلیون جامعه داریم، 90 میلیون جامعه و 90,000 مجتهد، 9,000 تا هم نیستن، 3,000 تا هم نیستن، ولی من میگم 90,000 تا، یعنی 99% ملت ایران از حق انتخاب شدن در عالی ترین و بالاترین نهاد پیش بینی شده در قانون اساسی محروم. یکی چطوری یه ملتی کمپلت از نهاد اداره کننده جامعه کنار گذاشته میشه؟ رئیس قوه قضاییه هم همین باید مجتهد باشه، دادستان کل هم همینطوره باید مجتهد باشه و غیره. به اصول دیگر حالا کاری ندارم، ولی به اصل 4 کار دارم که مکمل اینه. بنابر اصل 4 قانون اساسی
تمام قوانین و مقررات جمهوری اسلامی، بعد میشمره نظامی، سیاسی، مالی، فرهنگی، همه رو میشمره، میگه همه اینا و تمام اصول قانون اساسی و غیره همه میبایستی در چارچوب احکام و موازین شرع باشه. این اصل یعنی سلب حق حاکمیت ملت در قانونگذاری که قلب دموکراسی هست. میدونید کی تعیین میکنه که چه چیزی در چارچوب احکام موازین شرعه؟ فقهای شورای نگهبان. فقهای شورای نگهبان کی تعیین میکنه؟ رهبر رو کی تعیین میکنه؟ 88 مجتهد شورایی، خبرگان رهبری. اونا رو کی تعیین میکنه؟ فقهای شورای نگهبان. یه سیستم، یه کاست اونجا بس خودش. حالا این ساختار رو شما در نظر داشته باشید، بیکفایتی ها، دزدی ها، جنایت ها، سیاست های عمیقاً غلط در منطقه و جهان که ایران رو به این روز انداخته که نه آب داره، نه برق داره، نه گاز داره، فلان، هیچ. و یه سری دزد و جنایتکار. به همین دلیل ما میبایستی برای اینکه بتوانیم ایران رو نجات بدیم از جمهوری اسلامی گذر کنیم. با جمهوری اسلامی، با حکومت دینی هیچ راهی وجود نداره، هیچ نوع امکان اصلاح این نظام هم وجود نداره. به یک بندش دست بزنیم، تساوی حقوقی انسان ها در برابر قانون، اصل اول اعلامیه جهانی حقوق بشر، سیستم فرو میریزه. حالا علاوه بر اینا که اصولاً این سیستم توان زندگی به خاطر این تضادها نداره و این وضعی که به وجود آوردن از نظر اقتصادی، سیاسی و غیره، دو تا دشمن گنده جهانی هم وایسادن، معلوم نیست از هفته آینده چه خواهد شد. و اینا آقای عراقچی اومده صحبت میکنه که ما و روسیه بریم دوتایی دنیا رو بگردیم. خب این نشون میده اصلا یا عمدن دروغ میگه سر ما رو بخواد کلا بذاری، اصلا عقل نداره. آخه تو چی کاری میخوای دنیا رو بگردونی؟ چی کاری؟ میگه ما و چین و روسیه جبهه تشکیل بدیم امریکا رو بزنیم. آقا جان عزیز من، امریکا بزرگترین قدرت نظامی، سیاسی، مالی، اقتصادی، علمی است که بشریت فعلا تا به خودش دیده. شما چی کاره ای؟ حرفای علکی. خیلی ممنون. دکتر دعوتی چون روی مسائل خاورمیانه و بیشتر در واقع روابط بین کشورها متمرکز هستن، من سوالم به این شکل مطرح میکنم که آیا این اتفاقاتی که بعد از داستان 7 اکتبر افتاد و نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی دومینووار از بین رفتن و در این حال این تغییری که در سوریه اتفاق افتاد، این میتونه دال باشه برای خاورمیانه جدید؟ یعنی در واقع آیا این در جهت و با توجه به ترامپ هم داره میاد، این در جهت این تقویت این سناریو هست که نقشه خاورمیانه و وضعیت خاورمیانه تغییر خواهد کرد و اگر همچنین چنین چیزی هست آیا چه تأثیری بر مواضع جمهوری اسلامی میذاره؟ تشکر. شاید که خب ما میتونیم بگیم که این خاورمیانه‌ای که بنده خدمتتون معرفی کردم، خاورمیانه 7 اکتبر. از 7 اکتبر ما خاورمیانه دیگری داریم.
و تاریخ دیگری داره و این دگرگونی این هست که بر صورت یه نیروی انقلابی جمهوری اسلامی پیدایشش یک موفقیت یک نیروی انقلابی اسلامی بود با نظریه‌های مخصوص جهانی خودش در همه زمینه‌ها. این در هم ریخته، این سیستم در هم ریخته، چون حالا این مسئله این بود که در نظریه پردازان جمهوری اسلامی به ویژه اونهایی که در زمینه هسته‌ای نظر داشتن میگفتن که الان اسرائیل نیروی برتر نظامی منطقه است و به ویژه چون یک نیروی اتمی هم هست، جمهوری اسلامی باید سعی کنه سلاح اتمی رو بسازه، بعد از پایه برابر میتونه بنشینه با اسرائیل صحبت بکنه برای به اصطلاح از بین بردن سلاح‌های اتمی، تغییر توازن جدید قدرت بر پایه نیروهای انقلابی که جمهوری اسلامی در منطقه به وجود آورده. خب همه اینا در هم ریخته. به مسئله اصل موضوع جلسه امشب که برگردیم، آینده ایران چه خواهد شد، این خاورمیانه جدید بعد از 7 اکتبر درون جمهوری اسلامی یک زلزله سیاسی به وجود آورده. این رو نمیشه ندید. شما ببینید یک رئیس سابق مؤسسه کیهان آقای نصیری میاد و نظریه از تایزاده تا شاهزاده رو مطرح میکنه. خواستار یه ائتلافی میشه در سطح ملی. تایزاده که میگه منظور همش تایزاده نیست، اون در میگه منظور شاهزاده نیست، منظورش همه طیف‌های سیاسی ایران هست، از اصلاح طلب‌های مذهبی تا مشروطه خواهان پادشاهی، همه رو در بر می‌گیره. خب ایشون هم خیلی هر روز تو در یوتیوب در مجالس مختلف صحبت میکنه و میره و میاد و ایشون یه چند ماهی در کانادا بودن، اونجا هم با افراد گوناگون مسابقه کردن، چندین بارم با من صحبت کردن، حتی ایران هم که بود از اونجا تلفن کرد و مصاحبه میکرد. یعنی یه پشتوانه محکمی برای خودش توی این نظام میبینه که میتونه این حرفا رو بزنه و اونجا هم باشه. ما در فروپاشی‌های نظام سیاسی یه اصطلاحی داریم، میگیم این فروپاشی‌ها از طریق چند نیمه عمر رخ میده. نیمه عمر که میگیم منظور از نیمه مدتیه که سران نزدیک به حکومت، عرض شود که فرمانده های نظامی، افراد صاحب نفوذ، اونهایی که وابسته به هسته سخت قدرت در نظام هستن، این جماعت در اون مدت به اندازه نصف موجودیت خودشون برسن، یعنی نیمی از اون پایه های اصلی هسته اصلی قدرت این از میان بره و این نیمه بپیونده به خیابان، بپیونده به اعتراضهای خیابانی. خب این هم میگن که یه مرحله ذهنی داره و یک مرحله میدانی. در مرحله ذهنی شکاف در سیستم رخ میده، یعنی هنوز حکومت هنوز در حکومت اون گسست یا شکاف اصلی سیستمی هنوز رخ نداده و افراد که برشمردم نزدیک به هسته قدرت هنوز کاملا از هسته سخت قدرت جدا نشدن. خب اما در جریان مبارزاتی که پیش میاد، تعداد زیادی از این دولتمردها و مدیران ارشد فروپاشیشون اونطور شکل میگیره که کامل میشه که بپیوندن به اعتراضات خیابانی. خب به همچین شرایطی هم ما میدونیم سقوط‌ها ناگهانی و یک شبه
مثل اون چیزی که مثلا در سوریه اتفاق افتاد نیست. اونجا هم یک شبه نبوده اون چیزی که افتاد، چندین مرحله این مسئله پشت سر میذاره. اولیش کاهش مشروعیته. همیشه حکمرانان خودشون رو حکمران مشروع میدونن تا زمانی که این کاهش سطح مشروعیت به وضوح دیده نشه، اون رهبری ادعای خودش رو حفظ میکنه. دوم اینی که در سطح وفاداری نزدیکانه به نظام یک فرسایش تدریجی دیده بشه. خب افراد نزدیک به نظام بنا به سود و زیانی که از نظام و سیستم دارن به تدریج حساب میکنن که الان من حمایتم ادامه میدم یا سطح به اصطلاح وفاداریم رو کاهش میدم. یه بخش دیگر مربوط میشه به فروپاشی اقتصادی و رفاه. خب رفاه حتی برای نگه داشتن هسته اصلی طرفداران نظام، رفاه اقتصادی و پیشرفت اقتصادی مسئله خیلی مهمیه برای اونها. این فقط نیست که رفاه متوجه مردم باشه، اونها هم در این میبینن. و در این بحران ها وقتی نارضایتی ها در میان مردم هم گسترش پیدا میکنه، باز اینجا میبینیم که باز تیکه هایی از این پای حکومت کنده میشن. بخش آخر مربوط میشه به انزوای بین المللی. وقتی که یه حکومت متحدین اصلی خودش رو از دست میده، ما در خاورمیانه که در نظر بگیریم الان میتونیم بگیم جمهوری اسلامی متحد اصلی خودش حزب الله لبنان رو از دست داده، متحد اصلی خودش حماس رو در غزه از دست داده، متحد اصلی خودش حوثی‌های یمن رو از دست خواهد داد، نیروهای نیابتیش رو از دست میده. وقتی متحدین اصلی که اینها باشن، اون وقت میرسه به اون نیروهایی که در سطح استراتژیک منافعی دارن مثل چین و روسیه. و ما در همین ماه‌های گذشته به کرات این رو دیدیم که روسیه اصلا هیچ گونه علاقه‌ای به این نشون نداد که بخواد در این درگیری‌های بین‌المللی، در درگیری با اسرائیل، در درگیری با آمریکا، با اروپا، اصلا علائمی از وفاداری به جمهوری اسلامی نشون بده. این استوار به سطح خودش که برسه، اون وقت ما میتونیم بگیم اون نیمه عمرهایی که حکومت‌ها معمولا پشت سر میگذارن تا حداقل 50% طرفداران خودشون از دست بدیم، الان به اون ما نزدیک میشیم. خب این نزدیک شدن هم شرایطی داره. پرویز گفت که خب از پایان حکومت اسلامی شرط اصلیش هیچ گونه تغییری چون در اینجا حاصل نیست و نخواهد شد، این هست. البته یه مسئله هم هست که ما مثلا اون چیزی که پرویز میگه انجام خواهد شد و باید انجام بگیره، ولی شکل اون مسئله که از چرا و چگونه انجام خواهد شد این رو ما هنوز نمیدونیم چجوری باشه. این میتونه خیلی اشکال فوری پیدا بکنه در شکل جنگ و من محتمل‌ترین رو در یه جنگ میبینم. اصولا هر اتفاق بزرگ تاریخی که در ایران اتفاق افتاده همیشه با یه جنگ همراه بوده. شما در نظر بگیرید آمدن رضاشاه پهلوی، جنگ جهانی اول میشه در روال جنگ جهانی اول انگلستان تشخیص میده که با این حکومت باقی مانده، حکومت قاجار، نمیشه این مملکت رو نگه داشت. اونور انقلاب سوسیالیستی پشت مرزهای ایران در روسیه شده. خب خیلی به نظر میاد که این مملکت باید جمع جور بشه و در صورت اگر من فرد رضاشاه رو به اصطلاح دست نشانده انگلیس نمیدونم، ولی حمایت انگلیس بوده در این مسئله. حالا نیروهای روشنفکری اون زمان هم حمایت کردن و دیگه ما کسی رو نمیشناسیم که در اون دوران اول این حمایت رو نکرد. میرسیم به جنگ جهانی دوم و رفتن رضاشاه. باز یه تغییر خیلی بزرگ در تاریخ ایران میفته با پیدایش جنگ جهانی دوم که جمهوری یا ایران رو
فرض میکردن ممکنه متحد آلمان بشه و نیروهای متفقین که میخواستن از راه ایران برن به روسیه تسلیحات اونجا برن این راه بسته بشه و چیزای شبیه. باز هم ما میرسیم به اصلاحات ارضی در ایران. آمدن کندی در امریکاست، فشار روی نظام پادشاهی که اصلاحاتی انجام بده در اون زمان. خب ما اصلاحات ارضی شروع میشه. باز تغییرات دیگر در آمریکا با آمدن کارتر و پیشبرد سیاست حقوق بشر، پایان دادن به حمایت از دیکتاتوری‌های فردی. باز هم ما یه ارتباط بین‌المللی می‌بینیم. مثلا الان هم حتی انقلاب اسلامی ایران را هم شما باز در نظر بگیرید در یه همچین رابطه‌ای قرار می‌گیره. الان هم باز ما در یه همچین وضعی هستیم. من محتمل‌ترین امکان رو در این می‌بینم، منتها حدس و گمان این هست هنوز با فروپاشی این حکومت بعدی اولین یه حکومت سکولار و لایق نخواهد. هنوز حدس و گمان من این است که حتی آمریکا یه نوع اسلام لایت رو ترجیح خواهد داشت برای این منطقه. همه وحشت دارن از عواقب و عوارض یک دگرگونی غیر قابل کنترل. خب ما در ایران مشکلات خیلی زیاد داریم. الان شما احزاب اتنیک، احزاب قومی ما رو در نظر بگیرید، همه بدون خواست فدرالیست اصلا حاضر نیستن با کسی حرف بزنن. باز هر کی نظام فدرالیستی رو قبول کرد میتونه. مشروطه خواها سلطنت‌ها اصلا رفاقتی با نظام فدرالیستی ندارن. این ور شما میبینید اولین فرستاده دولت ترامپ میره در مجلس مجاهدین خلق سخنرانی میکنه. اولین اکت سیاسی خارج کشوری نماینده ترامپ رفتن در مجلس مجاهدین. حدس و گمان این که سعی آمریکا در این است نوعی اتحاد و اتفاق میان نیروهای سلطنت طلب و مجاهدین ایجاد کنه. حالا اینکه چه خواهد شد اینا رو ما نمیدونیم. من همه اینا رو میگم برای اینکه یه ترس و وحشتی از یک نابسامانی غیر قابل کنترل هم در اروپا و در آمریکا هست. و همین دلیل حتی اینکه نصیری هایی پیدا میشند و میگن از تاجزاده تا شاهزاده، این بیانگر این ترس و وحشت از این نوع تغییر هست که البته ما نمیدونیم چه خواهد شد، چگونه خواهد شد. میتونم همه اونطور باشه که پرویز میگه. بله من فکر میکنم آینده ایران، ما باید یه آینده در ترس و وحشت پیش خودمون تجسم بکنیم. آینده خیلی راحتی ما نخواهیم داشت. احتیاج به یک اپوزیسیون هوشمند داره، یه همچین تغییری که این تا حالا هنوز نمیبینم. البته من کوشش‌های خیلی امیدبخشی در این هفته‌ها ماه‌های اخیر میبینم در میان نیروهای اپوزیسیون که کم کم یه نوع عقلانیتی داره کم کم حاکم میشه برای اینها که این خطرات محتمل رو در ایران حس میکنند و میبینند، در فکر هستند که راهی پیدا بکنن که راه آینده ایران یک آینده همراه با ترس و وحشت نباشه. خیلی ممنون. تشکر می‌کنم از جناب دکتر براتی. من ارزم به حضورتون که یک پیشبینی هست که حالا معمولاً بیان میشه. اجازه دارم سوال کنم؟ بله. من فقط میخوام به عنوان اینکه قبل از اینکه حضار سوال بکنن از هر یک از کارشناسا این در واقع در مورد همین احتمال حالا نکاتی که جناب دستمانچی فرمیدن خب بیشتر میگن که مقدار چیز بود در واقع در باب این بود که چگونه میتوان به یک جامعه پیشرو یا توسعه یافته رسید که 100% با یک نظام در واقع دینی و وابسته همچین امکانی نیست. ولی خب من بیشتر پرسشم سر شرایط موجوده که این چه احتمالهایی هست، چه احتمالهایی ممکنه به وقوع پیونده. یکی از این احتمالهایی که میدن و مورد بحث چینی شدن
گردش ایران به سمت چینه. یعنی اون اتفاقی که بعد از مائو افتاد و دن شیاوپینگ که همه بهتر می‌دونن که این در واقع چین رفت به سمت امریکا و امریکا سمت چین و ساختار سیاسی به همون شکل کمونیستی حفظ شد و ساختار اقتصاد باز شد و تا حدودی تونستن نابسامانی رو کنترل بکنن. آیا این احتمال هست؟ چون یک تزم هست که شواهد قرائنی هم هست در مورد مجتبی خامنه‌ای که دارن یک فضا رو در واقع یه جوری تلطیف میکنن برای اینکه احتمالاً اون داستان مثلا مائوزودایی یا چه میدونم مثلا در ورژن ایرانیش مثلا میشه گفتش که رهبر زودایی یا خامنه‌ای زودایی مثلا اتفاق میفته. آیا یه همچیزی محتمل هست یا نه تغییر رو به شکل دیگه‌ای مثل جنگ نظامی یا انقلاب میبینید شما؟ تشکر میکنم. من از هر یک از کارشناساتون تقاضا میکنم که 5 دقیقه نظر خودشون بیان بکنم بعدم به حضار بپردازیم. احتمال چینی شدن جمهوری اسلامی رو من ابدا نمیبینم، برای اینکه چین یک حزب کمونیستی سر کار بود که بالاخره درسته که دیکتاتوری و تک حزبی بود ولی الهی نبود، به زندگی خصوصی شما کاری نداشت، تساوی حقوقی همه شهروندان خودشو در برابر قانون میپذیرفت. اگر شما دخالت سیاسی تو کار حزب نکنی بهت کاری نداره، میتونی بگی چیز. و بعدم درهای اقتصادی رو باز کرد که جمهوری اسلامی اصلا یه معقوله دیگه است. میدونید از اقتصاد مال خرست تا اقتصادی که مثلا اسلامیست خمینی می‌نویسه که من میرم دست کارگرم می‌بوسم، خب ببوس یا نبوس، چه ربطی به اقتصاد داره؟ به همین دلیل ما با 2 تا پدیده متفاوت روبرو هستیم که فکر نمی‌کنم. در رابطه با آقای نصیری من همینطوری خیلی پونکتوار میرم برای اینکه 5 دقیقه به شما وقت دادید، چون میخواستم مدل خودم هم بگم که من فکر میکنم اگر چه چیزی بشود بهترین است و این بفرمایید 10 دقیقه بگید. آقای نصیری این تلاش رو میکنه، حرف ایشون کاملا درسته. من فکر میکنم چون توی ایران هم بهش کاری ندارن، خب حرفای سنگین میزنه میدونید، و من فکر میکنم که یک بخشی از روحانیت پشت ایشون وایساده، برای اینکه اگر در ایران تغییرات خشن اتفاق بیفته اون چیزی اتفاق میفته که امروز در رابطه با 2 تا از اشدترین قاضیاش اتفاق افتاد، ترورشون کردن و این جریان تازه شروع جریان و اینا میترسن و کوشش میکنن احتمالاً با یک زمینه همفکری رو که فراهم میکنن بالاخره یه شرایطی به وجود بیاد که حالا درسته که روحانیت رو میذارن کنار ولی دیگه گردنشون رو نبود یا یه بخش کوچکی تن بدن این. و از چند جهت هم این جریان داره انجام میگیره ولی خیلی قویش آقای نصیری هست. ببینید ما برای اینکه بتونیم جلو بریم در هر زمینه‌ای که فکر میکنیم ما باید بپذیریم که یک ملتی و این ملت یه سرش حزب الله است یه سرش شاه الله است. باید بپذیریم، سخته ولی باید بپذیریم. یعنی اگر گروهی فکر میکنه که حرف اون درسته میتونه حقشه، فکر بکنه حرفش درسته ولی قدرت حکومت فقط باید تو دستون باشه، اشتباهی گنده میکنه. اشتباهی که هم در زمان پیش از انقلاب اسلامی انجام گرفت و به مراتب بدتر بعد از انقلاب اسلامی انجام گرفت. ما باید بپذیریم که قوای حکومت ناشی از اراده ملی است. ملت عبارت از هر کسی است که در ایران شناسنامه ایرانی داره و تابعیت ایرانی و سلام. نه به جنسیتش کار داریم، نه به دین و مذهب، نه به ایدئولوژیش.
هر چقدر که رأی آورد به همون میزان رأی که آورده سهیم در اداره کشور. این همین دموکراسی ها. اگه دموکراسی میخوایم، دموکراسی قاعده بازی داره. ما نمیتونیم با ابزار غلط بیایم بریم دموکراسی بسازیم. باید بپذیریم ملت اینه. من با ایشون مخالفم، خب باشم. حالا کدوم یکی از اینا نشون دادن که توی 100 سال گذشته، تو 50 سال گذشته اون چیزی که میگفتن درست شده؟ نه. ما باید اون جوامعی رو که میخوایم، نمیخواد بدیم بسازیمش. هست 27 کشور اتحادیه اروپا هست، یکیشو انتخاب کنید. و دموکراسی با جمهوری دو تاست. اینو ما نصف کشورهای دنیا جمهوری هست ولی دموکراتیک نیستن. روسیه، ایران، افریقا، همش دموکراسی هایی که اسمش از دموکراسی های پارلمانی متکی به حقوق بشر، پدیده های پس از جنگ جهانی دوم هستن. قبلش هم چیزایی نبوده. جمهوری نازی ها جمهوریه، جمهوری فاشیست ها جمهوریه، جمهوری کره شمالی جمهوریه. ما باید بپذیریم که دموکراسی دارای 15 تا 20 تا ستونه که اونا رو که شما درست بکنید دیگه مهم نیست اون بالا نماد وحدت ملی کی باشه. الان 20 سال گیر این بحثا هستیم. بحث کاذبه. من فکر میکنم، حالا فقط راه حلم بگم و صحبتم بکنم، این راه حل آرزویی منه. این که میشود من نمیدونم. میدونید من، ببینید توی 50 سال گذشته نشون داده شده که هر کشوری راه خودش رو رفته. این که ما سرانجام چه راهی خواهیم رفت من نمیدونم. میتونم فقط امکانات گوناگون، چند تاشو مهران گفت، چند تاشو خودتون میدونید. حالا یکیش واسه من مهمه، فکر میکنم این شاید شدنی باشد در ایران که ما از این گردونه خشونت و یه گروه قدرت رو بگیره و بزن و فهم بیایم بیرون. در لهستان که یکی از این راه هاست، وضع اقتصادیش خیلی بد بود، این جمهوری اسلامی. نظامی ها سر قدرت بودن، جامعه کمونیستی، نظامی ها سر کار. بعد از این که جنبش همبستگی زولیدارنوش پا گرفت در مبارزه با حکومتگرا، مسئلهش هم مسئله اقتصادی بود، نون نداشتن بخورن و چندین میلیون نفر پشت این زولیدارنوش رفتن وایستادن. حزب کمونیست لهستان و نظامیان حاکم بر لهستان نظارت استصوابی نظامیان و یا حزب کمونیست بر انتخابات رو برداشت تا انتخابات بتواند آزاد انجام بگیرد. اگر ما موفق بشیم که نظارت استصوابی بر انتخابات رو از سر انتخابات ایران برداریم تا ملت، گروه‌های متفاوت، هر کی آزاد باشه در انتخاباتی دموکراتیک، یعنی همه باشن آزاد، یعنی احزاب و مطبوعات و اینا همه آزاد باشن و سالم، یعنی تقلب نشه در اخذ آنها و شمارش آنها. در لهستان زولیدارنوش تونست 90% کرسی‌های مجلس رو ببره. بعدن با اون 90% کرسی‌های مجلس و با اون چند میلیونی که تو خیابون بودن، گام به گام قوانین رو برداشت، قانون اساسی رو عوض کرد و لهستان غیر دموکراتیک رو آورد به کشوری که اومد عضو اتحادیه اروپا شد. خامنه‌ای هم در جنبش زن زندگی آزادی گفت نظارت استصوابی، چون بحث اونجا شده بود بین خودشون، نظارت استصوابی خط قرمز ماست، برای اینکه اگه اون بشکنه
و انتخابات آزاد بشه بازندن. این شاید بهترین راه، کم هزینه ترین راه و غیره باشه. اما برای رسیدن به این ما نیازمند یک نیروی قوی اجتماعی، اعتصابات کارگری، نمیدونم هر فرمی که پاشو بتونه روی خرخره نظام بذاره و مجبورش بکنه به این تن بده. اگر این نشه، من نمیدونم میتونه حملات امریکا باشه، حملات اسرائیل باشه، حملات جفتشون باشه، فروپاشی از درون باشه، جنگ داخلی بشه و چیزایی رو که به نظر من میرام به درستی در رابطه با اینکه آقا فلان گروه میگه آقا اگر مسئله فدرالیسم رو نیاری من اصلا کاری با تو ندارم. حتی پیشنهاداتی که معقوله، یعنی ما اگر بپذیریم که سازماندهی سیاسی اقتصادی کشور یا اداریش در آینده بر اساس اصل عدم تمرکز باشه، این اصل عدم تمرکز میتواند بعداً توی مجلس مؤسسان تفسیر به این مسئله فدرال بشه یا نشه. مگه نماینده‌های ملت نباید تعیین بکنن؟ خب این امکان رو باید به وجود بیاریم، میدونید؟ ولی متاسفانه اینطوریه، هر کس میگه اینطوری، میگه ملت، ولی خودش تعیین میکنه. میگه آقا شرایط رو وجود بدیم که ملت اظهار نظر بکنه، توافق بکنیم که طوری توافق بکنیم که خواست شما در درونش نهفته باشه. سازماندهی سیاسی اداری کشور بر اساس اصل عدم تمرکز. شما میتونید فدرال تفسیر کنید، بفرمایید. اگرم نمایندای مجلس مؤسسان گفتن فدرال بکنید. یک کشور رو صد نوع، آقا فرانسه فدرال نیست، یعنی نباید جفت پا رو توی یک کفش کرد. شما باید بپذیرید یه نیروی دیگه وجود داره نمیخواد اینو. خب چیکار بکنیم؟ حرف شما رو بپذیریم با اون مشکله، حرف اون رو بپذیریم با شما مشکله. در نتیجه باید یک فرمولی پیدا بکنیم که خاص همه توش باشه. ملت یه سرش حزب الله است، یه سرش شاه الله است. یک بخشی از بخونید توی همین فضای مجازی گروهایی هستن میگن دست به تمامیت ارضی ایران بزنیم، با تانک میرن رود. خب چیکارش بکنیم؟ شما اگه میخواید مسئولی، سازمان سیاسی مسئولی، به دنبال راه حل قابل اجرا باید بگردید، نه ایدئولوژی که الا و بلا حرف من حرف نهاییه، به غیر از اون نمیکنم. نمیشه. مرسی. جنبندی خودتون. دوستان سوال داشتن دیگه. دوستان سوالات رو مطرح کنیم. میکروفون هم هست. سوال من جواب داره. جواب شما همینجوری سلام بیاد. ببین وضعیت ایران را خوب گفتیم. ترامپ اومد با ایران سازش کرد. شما پرسشت از من یا از نه ببین از زن میپرسم، هر دو تا از من. ببین الان هم نشانه ها اینو مشخص شد، اینا میخوان با هم دیگه سازش کنن. ترامپ اگر با ایران سازش کرد، ایران میتونه بسیاری از مشکلات خودش رو حل کنه و از اینکه ایران از سوریه و لبنان اینها خلاص شده، ابزار سرکوبش هم خیلی بیشتر شده در داخل ایران. اگر ترامپ کنار اومدن، تمام حرفای شما بنا رو به این گذاشتید ترامپ میاد، این هم فروغ میپاشه. نه ترامپ با اینها سازش خواهد کرد. حتی در رابطه با آزادی خبرنگار ایتالیایی هم گفتم ما نقش داشت.
سوال ببینید به نظر من امکان این سازش وجود نداره. میدونید ارزیابی میدونه. حالا ممکنه این مسئله گفتن اینکه فلان خبرنگار آزاد بشه با نقش استراتژیکی رو که جمهوری اسلامی 40 و خورده سال دنبال میکنه متفاوت دنیا. برای سازش باید سر مسئله هسته‌ای سازش بکنه جمهوری اسلامی و نمیکنه. 30 ساله که نکرد و اگر که بکنه یکی از ستونهای اساسی سیاست خارجیشو از دست. دوم سر موشک‌های دوربردش که اروپا رو میزنه باید سازش بکنه، درشو تخته بکنه، نمیکنه جمهوری اسلامی. میدونید دست از اسرائیل ستیزی و امریکا ستیزی و اروپا ستیزی و اینا هم باید ور نمیداره، جزء ایدئولوژیشه. یعنی اگر با ترامپ سازشی شد که جمهوری اسلامی در این سه زمینه رفت کنار، جمهوری اسلامی یک فرژه‌ای داره نفس بکشی که این دفعه فقط با ملت ایران رو بده. منم سوالم همین بود. جمهوری اسلامی مجبور عقب نشینی کنه. اگر بحث فروپاشی از اونها هم زرنگن، اونها هم نیروهای کارشناسان مطالعات استراتژیک داره. ایشون میاد عقب نشینی میکنه. ایشون گفت که نمیکنه دیگه. ها؟ نه میگن نمیکنه. جمهوری اسلامی گفت نمیکنه. نظر دیگه. ببینیم چی میشه. منم همین رو میگم، حرف بیشتر ندارم. سواله استاد گرامی سواله. من میدونیم که سیاست‌های کلان و غیره رو آقای خامنه‌ای تعیین می‌کنه. به نظر شما اگه ایشون در این فاصله فوت کنه تغییرات عمده‌ای تو کشور به وجود میاد یا نه؟ اینم از اون سوالای چند میلیون دلاری و اتفاقا امروز یه سیاستمدار آلمانی این از من میپرسید، چون شایع شده در جایی نوشتن که گویا مجلس خبرگان جلسه داشته و مجتبی خامنه‌ای هم به نیابت انتخاب کرده بدون که به بیرون اعلام بکنه. بعد همزمان گفتن این رو اعلام نمی‌کنن چون بخش‌هایی از سران سپاه حاضر نیستن ایشون رو بپذیرن و چیزهای از این دست. ولی من فکر نمی‌کنم که جمهوری اسلامی یه ساختاره. من فکر نمی‌کنم که با تغییر رأس تغییر اساسی در این پیدا بشه. نظام‌های انقلابی معمولاً نوع رفتنشون اینجوری نیست که مثلا وقتی کاسترو مرد نظام در هم بریزه. نظام‌های انقلابی منطقه درونی مخصوص خودشون دارن و با تغییر رهبر هم تنها چیزی که عوض میشه ممکنه ترکیب رأس قدرت عوض بشه، یه تغییرات اونجا پیدا بشه. ولی چون مسائل اساسی رو هم پرویز اشاره کرد، جمهوری اسلامی یک فقط نظام ایدئولوژیک مذهبی نیست، بلکه به معنی واقعی ما میتونیم بگیم که حالا یه زمانی در مورد مجاهدین اصطلاح انقلاب مارکسیست اسلامی رو به کار می‌بردن. اینا تمام سیاست‌های کشورهای کمونیستی رو در سیاستشون دارن، به اضافه که اسلامی هم هستن. یه همچین ساختار ایدئولوژیکی با رفتن مرگ رهبر در هم فرو نمی‌ریزه. من همچین گمانی ندارم که همچین اتفاقی برای تغییراتی پیدا میشه در ترکیب. اون وقت در نهایت همون چیزی که قبلا عرض کردم، اون نیمه عمرها تشدید میشن در این مسئله، ولی بلاواسطه با مرگ خامنه‌ای تغییری حاصل نخواهد شد. مرسی از صحبتتون. من یه سوالی داشتم در همین زمینه.
اینی که چه احتمالی شما میبینید همون اسلام لایتی که شما گفتید، آیا این پتانسیل در سپاه هستش که بتونه، چون قدرت اجتماعی اقتصادی در حقیقت بخش اعظمش دست سپاه هستش، آیا این اسلام لایت رو بدون ولایت فقیه، بدون اون مثلا خواست آخوندی میتونه سپاه ایجاد بکنه یا احتمالش ضعیفه؟ من بهش سپاه رو واقعا یک واقعیت اقتصادی هم میبینم، یعنی بیشتر از اون که یک واقعیت نظامی و ایدئولوژیک، یک واقعیت اقتصادیه. وقتی یه جریانی تمام اهرم‌های اقتصادی رو در دست داره، احتمالا ممکنه صرف نظر کنه از عوارض ایدئولوژیکش برای، یعنی ما به نوعی اینطور بگم حکومت اسلامی نوع پاکستان جمهوری اسلامی است، از 1948 به بعد جمهوری اسلامی هنوز هم جمهوری اسلامی با حکومت‌های نظامی گوناگون که در شرکت داشتن. این احتمال رو من در سپاه هم میبینم، یعنی این مسئله با تغییر وضع موجودی که پیدا شده در خاورمیانه و از دست رفتن سرکردگی ایدئولوژی نظامی به ویژه نظامی جمهوری اسلامی، ببینید خیلی سفت و سخت اصلا تمام ساختار و توهمات نظامی جمهوری اسلامی در هم ریخت با این موشک‌های گوناگونی که گفتم، موشک‌هایی که ما قاره پیما تا 7000 کیلومتر و غیره ساختیم، این اون موشک‌های ما نقطه زن هستن، رادارگریز هستن، این هستن، اون هستن. در کمتر از یک روز وقتی یک کشور مثل اسرائیل میاد تمام اینها رو خنثی میکنه، در هم ریختن این واقعیت نظامی درون جمهوری اسلامی ضربه خیلی بزرگی درون ساختار نظامی سپاه هم به وجود آورده. اینا هم به ضرباتی هستن که کمک میکنن به تدریج در این مسئله. من اتفاقا فکر میکنم این مسئله اقتصادی خیلی تعیین کننده است، چون یه چیز رو هم ما میدونیم، میگن که خب از ایران رفت آمدهای گوناگونی که میشه، اینایی که اینجا برای خرید بعضا در اروپا با شرکت‌های تولیدی و اینا، اونجا درست میبینیم ما یک سپاه اقتصاد دزدی داریم، یک سپاه اقتصادی داریم که میخواد تولید کنه. این دوتا کنار هم هر دو هستن این مسئله. حالا من فکر میکنم در این شرایطی که شما فرمودید، احتمال این اسلام لایتی که ما میگیم معنیش در این هست که اینها با دنیای سرمایه‌داری وارد یک سازش منطقی میشن، داد و ستد منطقی بکنن، اون کاری که چینی ها کردن، اون کاری که در کره جنوبی انجام گرفت، اونجا حکومت نظامی بود به تدریج این مسئله پیش آمد. احتمالش هست، ولی همه اینها فکر میکنم بستگی به این داره که یه فشار اجتماعی سیاسی اگر روی حاکمیت نباشه این تغییرات کم اتفاق میفته. اما با وضعی که ما داریم، اگر ایران واقعا بتونه، ببین شما ما نیروی کمی نداریم، شما در نظر بگیرید، شما اقوام ایرانی رو اونا میگن اسم ملیت رو خودشون میذارن، کردها رو در نظر بگیرید، بلوچ‌ها رو در نظر بگیرید، عرب‌ها رو در نظر، بختیاری‌ها و قشقیاری‌ها و لرها رو در نظر بگیرید، همه اینها یه اکثریتی. اگر تو اینها 4 تا 2 تا 3 تا حزبی باشن که بتونن تظاهرات در همون ابعاد زن زندگی آزادی، تظاهراتی که در کردستان و در بلوچستان پیدا شد، در ابعاد گسترده انجام بگیره، این همراه بشه اون وقت با این تغییراتی که در سطح اقتصادی در سازش با دنیای غرب انجام میگیره، اون وقت ما احتمال شانسی رو داریم که واقعا، حالا اگر هم اسلام نباشه، جور دیگر باشه، یک گذار نرم داشته باشه. ولی خب ما این رو هم میدونیم که متاسفانه نیروهای مسلح در ایران خیلی خیلی گسترده هستن، فقط اثر دست سپاه نیست. ما نیروهای مسلمان دیگر انواع و اقسام نیروهای اسلامی داریم که اسلحه دارن، قایم کردن انگار، و مجاهد داریم که اسلحه داره. امروز به فردا مجاهد میدونه 10,000 20,000 نفر رو در خیابان‌های ایران مسلح به خیابان بیاره. این
احتمال این امکان رو داره، کردها این امکان رو دارن. حزب دموکرات کردستان 10,000 تفنگدار داره، پیشمرگه داره. حزب کومله کوچکترش 2500 نفر داره، یک کومله دیگری که 1500 نفر داره. یعنی نیروهای مسلح ما داریم دیگه. اینا اینطور نیست که همینطور آرام بنشینن، همه طرفخواهی خواهند کرد. اینی که یک سازش سیاسی اگر در سطح گسترده انجام بگیره، اون وقت شانس ما خیلی زیاد میشه برای اینکه این گذارمون، حالا حتی اگر اسلام لایت هم بپذیرن، به نظر من این نوع کم خطرترش هست برای این مسئله. چون شما اگر بتونید بخش بزرگ سپاه پاسداران رو انتگره کنید در یک نظام سیاسی و نظامی آینده، خطر بزرگی در سر مردم ایران برداشتی. اینا که همجوری نمیذارن برن با این قدرتی که پیدا کردن. ما هنوز اون اپوزیسیون هوشمند رو پیدا نکردیم و البته گفتم من در این ماه‌های گذشته علائمی از این میبینم، بحث‌هایی میبینم که کم کم به این فکر دارن میفتن ولی متاسفانه خب اینطور بگم که ایرونی‌ها اصلا بازیگر تیمی هیچ وقت نبودن، هیچ وقت تیمی بازی نکردن. این کمبود بزرگ ماست و هنوزم ما هرچی کوشش میکنیم که جریانات سیاسی رو به عنوان تیم دور هم جمع بکنیم و به عنوان تیم عمل کنیم که حالا قادر نشدیم. به محض اینکه یه گروهی پیدا میشه، همین جریان جورجتاون که پیدا شد، رضا پهلوی و چند نفر دیگه، خب آغاز یه تیمی بود دیگه، آغاز یه تیمی بود. چیکار کردن؟ طرفداران سلطنت آمدن گفتن آقای رضا تو احتیاج به اینا نداری، مردم تو رو میخوای بری با اینا تقسیم قدرت کنی، یکی از اینا بشی، یعنی یکی بشه آقای محتدی، یکی شما، یکی خانم عزیز علی نژاد، هر اینا همشون رهبر شما یکی از اینا. این اون نیست که مردم میخوان، مردم تو رو میخوان. حالا به هر صورت اون بازی حداقل تیمی به هم خورد و بعد این گرفتاری ماست، ولی من ناامید نیستم. میبخشید. بفهم. همینجور میگم. اولا خیلی ممنون از سخنان هر دوی شما، بسیار لذت بردید. سوال من این دوگانگی که ظاهرا در رژیم در سیستم هست. آقای پزشکیان میگه که با آمریکا میگه صحبت میکنیم، آقا میگه که نه. این تاکتیکی کلک کلا سر مردم گذاشتن شما این شیری میبینید؟ نه، من پزشکیان رو مرد حقه‌بازی نمیبینم. ایشون رو به عنوان یک آدم اصلاح طلبی میبینم که به صاف و ساده به حرفشو میزنه. امیدهای باقی منتها به این داشته که با اون صداقت و اینا کم کم بتونه با خامنه‌ای طوری رفتار بکنن تغییر در سیاست اونا بودن. ولی از نوع حرف زدنش پیداست که هیچ وقت آدم سیاسی خیلی محکمی نبوده. بیشتر با افکار و توهمات و خوشخیالی‌های خودش زندگی کرده و اگر ساختار واقعی پشت ماجرا رو می‌دین، امیدهای واهی رو نمی‌داشت. ولی من فکر می‌کنم پزشکان آدم خوبیه، اگر میتونست، اگر موفق میشد یه خوب بود. ولی گفتم توهم، اون تنها توهم نیست که توهم در میان متاسفانه با پیدایش ایشون دوباره توهم تو مردم و تو نیروهای سیاسی هم پیدا شد که گویا میشه اصلاحاتی درون نژاد به وجود آورد. این توهم به وجود آمد، ولی نه، این بازی نیست. ایشون سعیش رو کرده میکنه ولی از ابتدا خودش هم میدونه که هیچ راه موفقیتی نخواهد داشت. ببینید یکی مسئله این که حالا امریکا، اسرائیل و یا کشورهای دیگه ما با جمهوری اسلامی و یا غیره چه خواهند کرد. ما باید توجه داشته باشیم که سیاست، هر کشوری تو دنیا سیاست‌هایی رو دنبال میکنه بر اساس منافع ملیش. یعنی مسئلهش این نیستش که توی مثلا حالا ایران اسلام لایت هست یا اسلامی کنید. چیزی که مهمه این هستش که این حکومت نباید منافع اینا رو به خطر بندازه.
شما اگه در ایران هم سیاستمدار باشی این همین رفتار رو میکنی، یعنی سیاستی رو دنبال میکنی که اگه به کاری ندارن به اون کشور کاری نداری. ببینید موقع که ناتو از افغانستان رفت بیرون، طالبان اومدن و بیرون. حالا این همه کشورهای غیر دموکراتیک از طالبان هم روش، مسئله کسی نیست. حقوق بشر هم رعایت نمیکنه. از 200 تا کشور موجود تو دنیا 140 تاش حقوق بشر اصلا قبول نداره. از روسیه و چین و کره بگیرید تا جمهوری اسلامی و خاورمیانه، همه کشورها و افریقا. دعوای غرب امریکا با اسرائیل اینه که جمهوری اسلامی اومده میگه من شماها رو میزنم میکشم نابود میکنم. اونا میگه خیلی خب من دستم اینطوریه منم برای تو رو میزنم. دعوا سر اینه. میدونی؟ یعنی اگر جمهوری اسلامی حماس و جهاد اسلامی و حزب الله و 10 تا از این گروه های متفاوت رو پول نمیداد، آموزش نمیداد، محور مقاومت درست نمیکرد، اسرائیل رو محاصره گازنبوری نمیکرد، شکایی نداشت بینه. ولی رفته خب اونم میزنه، این رفته اون حمله میکنه، اینم پول میده. از ببینید حوثی ها کسی نیستن که از اون سر دنیا 2000 کیلومتر موشک میزنن رو اسرائیل. خب شما اگه مسئول ایران باشید و یک کشوری از اونجا موشک بزنه روتون چیکار میکنید؟ ایران موقعی که با پاکستان همین پارسال بود رفت یه موشک فرستاد اونجا، فرداش هواپیماهای پاکستان بلند شدن 2 تا ده ایران رو زدن، چند نفرم کشتن. و این بازی قدرت یه بازی دیگه است تا بحث مثلا در درون حالا این جلسه. بازی قدرت، حفظ مرزاشه، اقتدار ملیشه. خب اگر جمهوری اسلامی مهم نیست که خامنه‌ای یا جانشینه یا هر کسی دیگه بیاد با ترامپ سازش بکنه که من باش این جریان اتمی رو میذارم کنار، موشکام هم عین پاکستان اجازه نداره، بمب اتمی داره ولی اجازه نداره موتورایی بسازه که موشکاش بتونن بیشتر از 500 کیلومتر برن. خب شما که تنها نیستی تو دنیا، که شما هر جا هم زندگی میکنی همسایه داری به بچت میگی صدا نکن بابا این طرف میاد فلان میکنه. یعنی قواعد بین المللی هست، قدرت هست، همه اینا رو شما باید در نظر توجه بکنید. جمهوری اسلامی خارج از تمام این بازی گفته من اینو میزنم، امریکا رو که میزنم، بعد اصلا تو یه سری توهماتن، میدونید. بعد اگر سر این جریانات به توافق برسن خب بمونن، مگر عربستان سعودی نیست، مگر طالبان نیستن. اما طالبان یه کار رو اجازه نداره، از اون زمان هم نکرده. هیچ جریان تروری در سطح جهانی که منشأش از افغانستان باشه بعد از خروج ناتو به وجود نیامده و اینو تعهد دادن. خب حالا باش، مسئله حقوق زنان، مسئله حقوق اقلیت‌ها، مسئله حق حاکمیت ملت، مسئله تمام اینا، دموکراسی اینا، مسئله ملت ایرانه. هیچ کشوری حاضر نیست بیاد برای دموکراسی شما علیه منافع خودش بجنگه. همچین اتفاقی نمیفته. میگن که نمیدونم اصلا امریکا مثلا شاید از حقوق بشر به عنوان ابزار برای دستیازی به خیلی از اهدافش استفاده میکنه. چیزی که بعد من در اپوزیسیون ایران میبینم این هستش که چون این ایراد رو در سیاست‌های این کشورها می‌بینه، خود حقوق بشر رو نفی میکنه، میگه بی خود اصلا بیا. آقا حقوق بشر رابطه بین فرد، ملت و حکومت، ربطی به امریکا نداره. هر کاری که میخواد بکنه یا نکنه، میدونید. برای همینه اگر یکی بیاد این امتیازات رو بده خب مسئله شما،
بقیه چیزایی که میمونه مسئله ماست. ملت ایران باید مبارزه بکنه، بگیره. کشورهای دیگه هم ملتشون مبارزه کرد. البته برای یه سری کشورها هم بعد از جنگ جهانی دوم امریکایی‌ها آوردن، برای ژاپن آوردن، برای ایتالیا آوردن، برای آلمان آوردن. یه شرایط تاریخی دیگه است. ولی خود ما باید سه چیز و آن دوگانگی در سیستم، به نظر من ببینید سیستم واقعی و سیستم حقوقی جمهوری اسلامی اینطوریه که رئیس جمهور پس از مقام رهبری فرد دوم اجرایی و مسئول پیاده کردن سیاست‌های کلان رهبره و میبایستی مرد شیعه باشه. حالا اون مسئله مرد شیعهش که خب یه مسئله دیگه است، چرا پس 80% ملت رو شما کنار میذارید در انتخاب اون مقام، ولی قدرتش دیگه شما بیشتر از آقای خاتمی که نمیتونید به رأی بیاری که در اصلاحات و به عنوان رئیس جمهور. آخرش بگو آقا من رئیس جمهور تو این سیستم آبدار چیه؟ واقعیته. موقعی که خاتمی یه ذره اومد بره جلو، فرماندهان یه نامه سرگشاده نوشتن، 40 نفر بودن، چند نفر بودن نمیدونم، امضا کردن، میزنیم و کشید کنار دیگه. الان هم هر کدوم که میاد آقای پزشکیان نیامده بود من تابع سیاست‌های میدان هستم، یعنی سپاه. مرسی. سوال دیگه مطرح هست؟ ولی الان زمان خاتمی نیست. الان جمهوری اسلامی دنبال راه چاره است که مسائل خودش حل. پزشکیان هم به خاطر نبود. حتی رهبر به پزشکیان زده. این نکته که ایشون میفهمن، من الان یکی از دوستانم برام مسیج گذاشته تو واتساپ که من بپرسم. میگه که افتادن هلیکوپتر آقای رئیسی میتونست اتفاق باشه اگه بعدش جلیلی رأی می آورد، ولی به این دلیل که بعدش یه دفعه پزشکیان که این مجلس رد صلاحیت شده بود انتخاب شد، نشون میده که این در واقع چرخشه و این در واقع باید اینا مهرهای خامنه‌ای و خامنه‌ای داره این چرخش رو انجام میده. اینا در ادامه بحث شما قبل داشتم گفتم. بفرمایید. یا برصد در جمهوری اسلامی همه چیز ممکنه. همه چیز در جمهوری اسلامی همه چیز پشت پرده خبره. ولی پزشکیان آوردن الان ارائه که ما با آمریکا مذاکره مستقیم میکنیم. ولی آخه ببینید ایشون اصل مسئله رو پرویز گفت که آمریکا که هر کی سازش با کسی میکنه، سازش معنیش این است که من یه چیزایی به تو میدم، تو هم از یه چیزایی به من بدی. جمهوری اسلامی چیزی برای دادن نداره. همه این چیزایی که داره میخواد نگه داره. تنها کاری که میخواد بکنه میگه بله بعد 60% غنیسازی نمیکنم، 30% میکنم. به جای 5000 سانتریفوژ مثلا فقط 600 تا سانتریفوژ. سانتریفوژ نسل دیگه مثلا 8 استفاده میکنم، نسل 6 استفاده. در این حده. این اون چیزی نیست که به درد میخوره. ترامپ گفت من فقط میخوام اتم باید نه دیگه، آخه همونه دیگه. کسی که میگه اتم یعنی باید تمام صنایع سانتریفوژی و همه رو تعطیل کنه. فوردو رو باید تعطیل کنه. آب سنگین عراق رو باید تعیین کنه. هر سال این میتونه 6 کیلو پلوتونیوم قابل اتمی تولید بکنه. این آب سنگین رو جمع کرده، آب سنگین رو باید بفروشه. یه مدتی روسیه میخرید. الان مونده نمیدونیم آب سنگین رو چیکار کنن، خریدار نداره. انبارهای تو ایران پر کردن که خودش پر از خطرات برای مردم. این نمیتونه، این حکومت نمیتونه چیزی بده که قابل سازش باشه. الان در مورد ترامپ فرمایش شما درست. این دیگه زور بیاد، این دیگه زورم بیاد. نه، این حکومت به این حکومت‌های ایدئولوژی میافتن به این دلیل که نمیفهمن کی باید عقب نشینی. البته تو برای خواهش کنم من فقط این نکته رو عرض بکنم. عرضم به حضورتون که وضعیت داخلی خیلی بحرانیه و
و از طرفی الهیات سیاسی جمهوری اسلامی بیش از آن که امام حسین گونه باشد امام حسنیه. یعنی این احتمال هم هست که اینا این کار امام حسن رو بکنن و معاویه برن برداشت صحبت کنن. تشکر میکنم. جلسات یک دستی بزنید.